والله بدبخت بد میاد یک جنازه بودم در منطقه ما چی میگه شایدی بده که جنتی شوه. آخر گفتم از الله بترس. یک روز گفتم در جنازه بالا شما حدیث میگم همی تو خب همی تو صاف بیان هیچ نمیفهمه شایدی بتین. و نهایت نیک و خیر این شهادت مردم نیز خواهد بود که مردم شهدا الله فی الارض، مردم شاهدان الله در زمین هستند که هر شهادتی که میدهند شهادت محمد باقر در تاجیکستان اندوهگیر بودند. شهادت محمد باقر را واقعا هم با یک اندوه شدید و سنگین قبول نمودند. خوب روحش شاد و روانش شاد باد و خداوند برایش در بالاترین مقام‌های در جنت مأوا و مکان عنایت فرماید. خدا رحمت کند. گلنظر کلدی استاد بسیار مردی زمینی بودند. دیگر قبر استاد گلنظر کلدی باغ از باغ‌های جنت باشد. من در مذهب احناف در سر قبرها قرآن میخوانند، سوره ملک میخوانند. امید است که میشه قبرش میگم قبری خوشیان میشه. علا دیوانی حافظم باشی زی هر مرگ سرودهای زفر نازیم ما را تو زنده خواهی داشت. بعد از علمای مثلا جمهوری تاجیکستان مقصود اسماعیل پیر محمد زاده ادینی بود دارای عزیز من اشاره رحمت مغفرت و یؤید حدیث انتم شهداء الله فی الارض، شما شاهدای الله در روی زمین هستید. کسی که با قرآن و حدیث عقیدهش برابر است این شاهدی داد که این آدم خوب است واقعا. اما حدیث بخاری است خب که یک جنازه تیر شد رسول الله هم گفت که صحابه گفت که این آدم خوب است، صحابه شاهدی داد. رسول الله هم گفت وجبت. چی گفت؟ وجبت، واجب شد. دیگه جنازه تیر شد صحابه گفت که این انسان بد است، رسول الله هم گفت وجبت، واجب شد. صحابه پرسان کرد دیگه را گفت یا رسول الله ما گفتیم خوب است گفتی واجب شد، گفتیم بد است گفتی واجب شد، چی واجب شد؟ گفت این که گفتین خوب است ما گفتم وا جنت واجب شد. زیرا انتم شهداء الله فی الارض اخرجه البخاری مسلم. امام بخاری مسلم میگه صحابه را که شما شاهدای الله در روی زمین هستید، شما به خوبی از شاهدی دادین الله جنت برش واجب. شما گفتین بد است جهنم برش واجب شد، جهنم آتش و حتمی آتش میره. ولی آل چی میگن؟ از این حدیث یک معنای غلط گرفته این مولا. در سر جنازه که بالا چی میگن؟ او مردم شاهدی بتین که می آدم خوب است که جنت بره. نه؟ آسان نیست. تو مردار شاید بازو چی میگن؟ بسیار آدم خوب بود. یکم تاش میگه چی خوب بود؟ گمش که بگو ملا گفته. ملا گفته بگو. اگر نه میگه بد بود عقل ما را خورده بینما. نه ملا گفته بگو این. ملا پیسه اسقاط زیاد گرفتگی بگو یا مردم شاهدی بده. این شاهدی شما ایره در جنت برد. آسان شد. یه خوب مثل کسی و صحابه بناحق شاهدی نمیدادن هیچ وقت. خب عقیده قرآن سنت عقیده صحابه را داشتی و به حق شاهدی دادی سیز. یعنی میال ما بناحق شاهدی نمیدم. مولای بدبخت بد میاد یک جنازه بودم در منطقه ما چی میگه شاهدی بده که جنتی شوه. آخر گفتم از الله بترس. یک روز گفتم در جنازه بالا شما حدیث میگم همی تو خب همی تو صاف بیان هیچ نمیفهمه شاهدی بتین که در جنتی شوه. با خانوادهش هم خوش میشن فلانی را دیدین جنتی شد کلگی شاهدی داد که آدم خوب. با وجوده که میگه گناه هم کرده بود دوسیان در اعمال بد تشویق میشه سر قبرش میگه صدا شاهدی میتم ملاسم. بازو ملا را دیگه هر روز تا 40 روز نانه ببرین شاهدی جنتیش کرده میگه ای در جنت برده. رمضان گرفتم رمضان خو عذاب شد تو در رمضان نه در رمضان روزه نداشت
او چطور؟ او خو عذابش چند شده نه؟ او خو با گناه مردگیست. چی می رمضان گرفت، جمعه را گرفت. جمعه و رمضان با کسی که با قرآن حدیث پابند باشه، باز اونو فضیلت است. توجه شده؟ دیگه با ناحق شایدی، من الحمدلله با ناحق شایدی قطعا نمیدم، ندادیم. اگر داده باشم از الله مغفرت میخوام، یادم نیست. کسی عام با مدرجه هستم. یک تا گفتی چطور؟ گفتم میره خوب نگوی. گفتم نظر به اعمالش گفتم آتشی است. دیگه الله میفهمه و کارش جایش آتش است. گفت نه خویی طور بود. گفتم این طورم بود یا نه؟ گفت ها او تو خوب بود. حالا دیگه تو بهش ما این آدم خوب نیست بشم. استاد دایی هم میطور است، الله ازش بود. یک کسی وفات کرده بود، نامش نمیگیرم، رئیس دین بود. خود یک مرکز دین رئیس بود. کلگی گفتن در جنازه شی. گفت چی بود؟ گفت یک بیدین آدم. گفت خدای نبخشش جایش آتش بود. نه این کفر کرد. كل الذي يرجون فضلك كل الذي